محمد علا. سلام شاگردان عزیز، امیدوار هستم که صحت و سلامت باشید. به امی امیدواری درس امروز ما را آغاز میکنیم. درس امروز ما جلسه 11 است، صنف دوم، مضمون دری. موضوع درس ما است حقوق والدین و صفحه کتاب ما است 23. درس امروز ما حقوق والدین و امیدوار هستم که شما لغات درس های گذشته را هم حفظ نموده باشین و در جمله های مناسب به کار برده باشین. به ادامه لغات ما یک لغات دیگه هم اضافه شد که پرورش تربیت. پرورش تربیت درس ما یک لغت داره، خدا کنه که حفظ کنین و در جمله مناسب به کار ببرین. میریم طرف کتاب های ما. صفحه 23 کتابتان را باز کنید. حقوق والدین. قبل از اینکه درس آغاز کنیم با پرسش ها جواب میدیم. اول گفته در رسم کیها را میبینید. کیها را میبینید؟ آفرین. والدین هستند. والدین به معنی پدر و مادر با فرزندشان. دوم، والدین کیها هستند؟ قسمی که قبلا گفتم والدین به پدر و مادر گفته می شود. سوم، در کدام کارهای خانه با پدر و مادرتان کمک می کنید؟ ما باید احترام والدین خود داشته باشیم. در تمام امور منزل به اندازه توان ما با پدر و مادر خود چی می کنیم؟ همکاری می کنیم. و همچنان باید پدر و مادر خود احترام کنیم، نصیحت هایشان را به گوش بگیریم، به احترامی نکنیم و چیزی که به ما میگن ما باید انجام بدیم، چون بالای ما زحمت میکشن و ما را پرورش میدهن. شروع میکنیم درس ما را. دقت کنیم. حقوق والدین یعنی پدر و مادر چی حق یا حقهای بالای ما دارن. مادر و پدر با فرزندان خود بسیار مهربان هستند. مادر و پدر با فرزندان خود بسیار مهربان هستند. آنها برای آموزش و پرورش سالم فرزندان خود شب و روز زحمت میکشند. پس ما باید احترام مادر و پدر خود را داشته باشیم و به گفته هایشان عمل کنیم، زیرا ایشان بالای ما حقوق زیاد دارند. ایشان یعنی پدر و مادر. ما مادر و پدر خود را دوست داریم. ما مادر و پدر خود را دوست داریم. این بود درس امروز ما شاگردای عزیز. خدا کنه که دقت نموده باشید. و صفحه بعدی کتاب ما دقت کنیم. در صفحه بعدی فعالیت هاست که گفته به خوانش متن درس دقت کنید. متن درس را بخوانید. کلمه های فرزند، پرورش و حقوق را در جمله های مناسب به کار برده روی تخته بنویسید. شما در کتابچه هایتان می نویسید. در گروه ها کلمه های سه حرفی را از متن درس دریافت نمایید. سپس چون حالا خودتان انفرادی درس میخوانید، به این خاطر از متن درستان پیش خود کلمه های سه حرفی را که از سه حرف تشکیل شده باشد شما دریافت میکنید. و آخر که یک لغت داشت، پرورش تربیت. این بود درس امروز ما. خدا کنه که یاد گرفته باشین و دقت نموده باشین. کارخانگیتان لغات حفظ میکنید، در جمله های مناسب به کار میبرین و متن درس منظم نوشته میکنین. تا درس بعدی، خداوند حافظ و ناصرتان.